سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین خوب و عالی باشید. ما در شهر زیبای قزوین هستیم و اومدیم به خیابون خیام، یکی از بهترین خیابون‌ها و بهترین مناطق در قزوین که اگه خواستید خرید انجام بدید یا یه پیاده روی شبانه داشته باشید، اینجا یکی از بهترین جاهاست. همراه ما باشید تا این خیابون رو با هم دیگه بریم و ببینیم و یه توضیحاتی هم بهتون بدیم. همونطور که بهتون گفتم خیابون خیام یکی از بهترین خیابون هاست. حالا کسایی که قزوین اومدن اینجا رو به خوبی میشناسن. کلی فروشگاه اینجا هستش، مرکز خرید اینجا هستش و میتونید بیاین خرید کنید یا پیاده روی داشته باشید. قزوین از جمله شهرهای خیلی زیباست در ایران که در فاصله 170 کیلومتری از تهران قرار داره. خیلی راحت میتونید بیاید، یه 2 ساعتی از تهران فاصله داره. میتونید بیاین و هم مکانهای دیدنی شهر قزوین رو ببینید، مثل کاخ 40 ستون، مثل بازار قزوین، سرای سعدالسلطنه و اینکه هم اینجا پیاده روی کنید و اگه خواستید خریدم انجام بدید، چون قیمت‌ها اینجا به نسبت تهران مناسب تره.
راجع به قیمت خونه آپارتمان تو قزوین بهتون بگم که میدونم خیلی طرفدار داره. اینجا که خیابان خیام هست یا محله خیام، قیمت‌ها رو که من از سایت‌های اینترنتی نگاه می‌کردم که بهتون بگم، تقریباً متری برای خرید خونه حدوداً متری 60 میلیون تومان تا 75 میلیون تومانه. به دلار هم بخوام تبدیل کنم که مخاطبای خارجیمونم متوجه بشن، میشه حدوداً متری 1100 دلار تا 1300 دلار که بخوایم حالا با تهران مقایسه کنیم، با مناطق جنوبی تهران برابری میکنه اینجا نظر قیمت خونه. دوستان واقعا شهر قزوین شهر بسیار زیباییه، مکانهای تاریخی خیلی خوبی داره. به نظر من هر شهری تو ایران زیباست و اینکه ارزش دیدن رو داره. وقتی که مسافرت حالا یه شهری میریم، با فرهنگ اون مردم آشنا میشیم، با آداب و رسومشون آشنا میشیم و این خیلی لذت بخشه و امیدوارم که برای سفر شهر قزوین رو بیاین، چون واقعا آثار تاریخی بی‌نظیری داره که به 1000 سال قبل برمیگرده و شاید زیاد شناخته شده نباشه نسبت به شهرهای دیگه، ولی واقعا ارزش دیدن رو داره که پیشنهاد میکنم حتما به شهر قزوین بیاین.
قیمت ساعت ها رو ببینید اینجا زده، حالا تو ویدیو مشخص نیست بهتون بگم. 8 میلیون تومن، 9 میلیون تومن، 10، 12 قیمت ساعت ها هستش که به دلار هم بخوام بگم میشه حدوداً 120 دلار تا 200 دلار میانگین قیمت ساعت ها هستش. قیمت یه سری لباس ها هم من پشت ویترین چون زده دارم نگاه میکنم، حدودا مثل این مغازه از تیشرت 280,000 تومن 300 تومن داره تا 500 تومن 600,000 تومن که میشه حدودا 5 تا 10 دلار قیمتش که گفتم بهتون بگم. قیمت لباس ها اینجوریه. دوستای عزیزم، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها نگاه کردید.
لطف کردید. خیلی ممنونم که همیشه هم ما حمایت میکنید. امیدوارم که دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید که برامون خیلی مهمه. هر جا هم که هستید مواظب خودتون باشید. تا ویدیوهای بعدی، خدا حافظ.